امشب در 24 بررسی جنگ ایران در نشست کم سابقه دولت آمریکا در کمپ دیوید. همزمان با تاکید روبیو بر بازگشایی تنگه هرمز به هر شکل ممکن، رسانه نزدیک به سپاه میگه جمهوری اسلامی به دنبال آزادسازی 24 میلیارد دلاره. جلسه کابینه امنیتی اسرائیل برای بررسی توافق احتمالی آمریکا و ایران، افزایش فشار بر نتانیاهو برای موضع‌گیری در برابر ترامپ. کشمکش نهادهای حکومتی در ایران برای بازگشایی اینترنت. وزارت ارتباطات میگه اینترنت به زودی کاملا وصل میشه. دیوان عدالت اداری مخالفت کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کاخ سفید میگه رئیس جمهوری آمریکا فردا چهارشنبه در کمپ دیوید با حضور همه اعضا جلسه کم سابقه برگزار میکنه و انتظار میره جنگ ایران محور اصلی نشست باشه. در همین حال مارکو روبیو در جریان سفرش به هند به ایران هشدار داده تنگه هرمز به هر طریق ممکن باز خواهد شد. در تهران هم خبرگزاری صدا و سیما گزارش داده محمد باقر قالیباف بعد از انجام گفتگوها در قطر به تهران برگشته. در همین حال رسانه‌ها در ایران پیام تازه‌ای منتسب به مجتبی خامنه‌ای منتشر کردند که درون آمریکا و اسرائیل تهدید شدند. در این پیام آمده آمریکا دیگه نقطه امنی برای استقرار پایگاه‌های نظامی در منطقه نخواهد داشت. بعد از انتشار گزارش‌ها درباره توافق احتمالی آمریکا و ایران، نخست وزیر اسرائیل هم ساعتی پیش جلسه کابینه امنیتی این کشور رو برگزار کرد. توافقی که به گفته منابع اسرائیلی با انتقاد تند شماری از مقامات این کشور روبرو شده و اون رو ایده‌ای بد توصیف کردند. این مقامات از بنیامین نتانیاهو خواستند در برابر دونالد ترامپ موضع‌گیری کنه. همکارانم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوستند. سمیرا، چه میدونیم از تازه ترین‌های مذاکرات؟ فرداد، این بحث نشست کمپ دیوید تازه ترین چیزیه که میدونیم. منابع آگاه ابتدا خبر دادن و بعد کاخ سفید هم تایید کرد قرار هست که تمامی اعضای کابینه آقای ترامپ به کمپ دیوید برن. ما انتظار داریم آقای روبیو هم تا اون زمان رسیده باشه. به سفر مهمی رفته، چند ساعت پیش در ایروان بود و احتمال میره که او هم به این خاطر که نقش بسیار مهمی داره به عنوان وزیر خارجه، احتمال میدیم که او هم حتما در نشست کمپ دیوید باشه. هرچند که کاخ سفید میگه که اگر هوا یاری بکنه، یعنی وضعیت آب و هوا و این باران شدیدی که این چند روز اینجا باریده اجازه بده، این سفر انجام میشه، این نشست انجام خواهد شد. سفر که البته بسیار نزدیک به کاخ سفید، سفر طولانی نیست و با خودرو آقای ترامپ به کمپ دیوید خواهد رفت. ولی نکته‌ای که راجع به کمپ دیوید و این خبر وجود داره اینه که اساساً وقتی نام کمپ دیوید میاد یک مقدار ذهن به سمت مذاکره، توافق‌های بین‌المللی میره، به این خاطر که اساساً نام کمپ دیوید هم پیوند خورده به یکی از توافق‌های بسیار مهم بین انور سادات و مناخم بگین در دهه 70 میلادی یا بعد از اون. رؤسای جمهور آمریکا، رهبران خارجی دعوت کردن اونجا. بسیار فضای ایزوله و خصوصی داره، از چشم رسانه‌ها دور هست، از چشم جاسوسان اگر که بخوان به راحتی اطلاعات جمع آوری بکنن. بسیار فضای خصوصی داره، از این منظر حائز اهمیت هست و ذهن رو میبره به اون سمت. اما این در حالی که این یک نشست ساده کابینه است. 12 بار آقای ترامپ از ژانویه 2025 که کار خودش رو آغاز کرده تا الان نشست کابینه داشته، همینجا در کاخ سفید با حضور خبرنگاران. پس مهمان ویژه‌ای تا اونجایی که میدونیم قرار نیست که در این نشست باشه. مسائل داخلی آمریکا هم به بحث گذاشته خواهد شد، ولی بحث ایران بحث محوری خواهد بود و اینکه چه تحولات تازه وجود داره در باب مذاکره، ما کجا ایستادیم. آقای روبیو در دهلی نو بود صبح روز سه‌شنبه به وقت محلی، اونجا میگه که مذاکرات پیشرفت خوبی داشته و ممکنه تا چند ساعت دیگه آقای ترامپ چیزی رو اعلام بکنه و به نسبت اون چیزی که آقای روبیو در این چند روز صحبت میکرده، اون زبانی که به کار میبرده، این که امروز گفته به نظر میرسه که محکمتره. میگه پیشرفت قابل ملاحظه‌ای وجود داشته در رابطه با تنگه هرمز. اصرار وجود داره برای اینکه باز بشه. میدونیم یکی از شروط اولیه آقای ترامپ و دولت ترامپ هست باز شدن تنگه هرمز. آقای روبیو میگه یا با زبان خوشه یا با زبان زور تنگه هرمز باید باز بشه و ممکنه که اخبار
اخباری در این رابطه و اینکه اون یادداشت تفاهم، اون چارچوب تفاهم اولیه آیا به دست آمده یا نه، امروز ما خبرهایی بشنویم. با توجه به نشست کمپ دیوید فردا هم باز انتظار میره که اخباری از این دست ما بخوایم بشنویم. اما نکته دیگر در رابطه با همین تنگه هرمز، درگیری هایی است که ما شاهدش بودیم در اونجا، در خبرها زیاد راجبش صحبت شده. الان منابع آگاه میگن که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان اون رو مخل مذاکرات ندیده. نظیرش در اینجا ایالات متحده همین روی کرده داره. آقای روبیو میگه که این دفاع از خود بوده، مذاکرات ادامه داره، اتفاقی برای آتش بس نیفتاده. از سمت جمهوری اسلامی حتی این اخبار رو دیرتر منتشر کردن. ما میدونیم این اخبار در ابتدای هم از سمت ایران آمد، نه از سمت سنتکام و ایالات متحده. نگه داشتن خبر رو. آقای قالیباف در قطر بود، آقای قالیباف موند، یعنی دوشنبه عصر برنگشت، سه شنبه امروز هم اونجا در دوحه قطر بود تا مذاکرات ظاهرا چیزی در جریان بوده این خبر رو گذاشتن بعدتر منتشر کردن. پس طرفین به رغم درگیری هایی که وجود داره همچنان در تنگه هرمز مصر هستند که مذاکرات رو ادامه بدند و هر کدوم هم مدعی هستند که اونجا تردد و تراوری دریایی رو دارن کنترل میکنند. یعنی تصمیم به نقل از سپاه مینویسه که سپاه داره مجوز میده، سپاه داره کمک میکنه تانکرها از تنگه عبور بکنند. از این سمت هم ما اخباری داریم، هرچند اصرار هست از سمت سنتکام که نگید که این پروژه آزادی است، ولی اخباری هست از جمله یک تانکر یونانی که از ابتدای ماه مارس اون سمت تنگه در خلیج فارس مونده بود، اون با کمک نیروهای ایالات متحده آمده رد شده به سمت هندوستان. و مرزی برخلاف خود روند مذاکرات که اطلاعاتش قطره چکانی میاد، واکنش‌ها سیلاسا بوده، چه در کنگره آمریکا چه فراتر از اون در منطقه، در اسرائیل. یکم بیشتر به ما بگو در مورد این واکنش‌ها. همینطوره. کنگره آمریکا که تعطیل هست این هفته، فرداد اینها داشتن آخرین روز حضورشون قطعنامه‌ای رو برای پایان این جنگ تصویب می‌کردن که مانع شدن جمهوری خواها. در نتیجه تا چند روز آینده حداقل اینجا در کنگره پیشرفتی رو شاید نخواهیم بود در اون راسته. اما مطبوعات وابسته به کنگره آمریکا تمام توجه و تمرکزها رو گذاشتن روی سکوت اسرائیلی‌ها. میگن کدخوانی میکنن، میگن که خب ادبیات آمریکایی‌ها که مشخص شد. آقای روبیو گفت در خصوص یک دو تا کلمه اختلاف نظر داریم. جمهوری اسلامی هم گفت ما به میزانی از تفاهم رسیدیم، اما میگن یک عضو سایه این میز مذاکره صداش هنوز در نیامده، اگرچه در عمل داره در واقع این میز مذاکره رو معماری میکنه و اتفاقا این عضو مهمی هست. همون فردی هست که مشخصا در دفعه اول زد زیر میز مذاکره و دور اول جنگ با جمهوری اسلامی رو آغاز کرد. کاری که اسرائیلی ها امروز اعلام کردن بعد از این جلسه امنیتی کابینهشون، گفتن جنگ با شدت تمامتر در لبنان ادامه خواهد داشت. این میگن بسیار نکته مهمی هست. چرا؟ به این جهت که جمهوری اسلامی گفته آتش‌بس در تهران، آتش‌بس در بیروت، و میگن اسرائیلی ها متوجه شدن که لازم نیست برای اینکه این توافق رو منفجر بکنن به تهران شلیک کنن. اینها همین که آتش رو در بیروت ادامه بدن، این به این معنی هست که این میز مذاکره مختل خواهد شد، روند این توافق احتمالاً منجر نخواهد شد، به جای به این جهت که تاکید اینها این هست که در بازه زمانی فعلی اینها متوجه شدن که گویا ترامپ دیگه به دنبال توازن تبدیل و در واقع تغییر توازن قدرت در منطقه نیست، دنبال این هست که مدیریت رو بحران بکنه. اما مطبوعات وابسته به کنگره آمریکا بعضن میگن آنچه که برای اسرائیل کابوس هست ایران هسته‌ای نیست. اونها از ایران قدرتمند اقتصادی مشروع بعد از توافق میترسن. در نتیجه تمام در واقع تلاششون رو خواهند کرد که این مذاکره ره به جایی نبره. من دیدم که مطبوعات اسرائیلی هم گزارش مشابهی رو به نوعی منتشر کردن مبنی بر اینکه در بازه زمانی فعلی اگر قرار باشه با همین چیزی که سر این میز مذاکره از طرفین به امضا برسن، این همون برجام 2 هست، به مراتب بدتر. میگن حتی اون برجام قبلی که آقای اوباما امضا کرد خیلی ساده تر بود، اما میگن یک وجه تشابه داره. در اون بازه زمانی قبلی هم چیزی که جمهوری اسلامی رو پای میز مذاکره کشید بخشش مربوط به منطقه بود. در اون بازه تلاش میکردن بشار اسد رو در حکومت نگه دارن. حالا هم بحث این توافق رو گره زدن به آتش‌بس در لبنان، چیزی که اسرائیلی ها نخواهند گذاشت به ثمر برسه. میدونیم که در واقع مجله تایمز هم من دیدم یک تحلیلی منتشر کرده، اینها رفتن مصاحبه کردن با این در واقع اندیشکده های اسرائیلی و اونها میگن
اسرائیلیا اونقدر هیجان زده نیستن از این توافقات صلح ابراهیم. میگن اگرچه آقای ترامپ به نظر میرسه شبیه یک سوارکاری هست که در حین مسابقه و دویدن داره اسب رو عوض میکنه، مفهوم پیروزی رو داره تغییر میده، اما باید ببینن آیا واقعا اسرائیلیا اصلا میخوان این توافقات ابراهیمی که یک زمانی سال 2020 براش هیجان زده بودن، اما آیا الان توافقات ابراهیم رو میخوان یا نابودی جمهوری اسلامی رو؟ و میگن در بازه زمانی فعلی بسیار واضح هست که ترامپ داره سعی میکنه از این توافقات ابراهیم مثل یک افساری برای مهار اسرائیل استفاده بکنه، اما باید دید که در طولانی مدت آیا موفق خواهد شد یا خیر. ممنونم از هر دوی شما. مرضیه حسینی در کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید. در این حال خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه به نقل از یک منبع آگاه نزدیک به تیم مذاکره کننده حکومت ایران گزارش داده مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی به دنبال آزادسازی 24 میلیارد دلار در چارچوب یادداشت تفاهم احتمالی با آمریکا هستند. این خبرگزاری به نقل از این منبع نوشته طبق یادداشت تفاهم منابع بلوکه شده ایران باید در طول مدت مذاکرات آزاد بشه که این مبلغ 24 میلیارد دلار برآورد شده. همکار عملی شیرازی از لندن و آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستند. علی، طبیعیه که بیش از هر چیزی شاید جمهوری اسلامی در این لحظه واقعا به پول نقد نیاز داره با توجه به بحران جدی اقتصادی که در داخل ایران در جریان. خب در این مورد باید دو تا مورد رو مد نظر داشته باشیم. یک، دونالد ترامپ بارها تاکید کرد که هیچ کس از متن توافق اطلاعی نداره و حتی منتقدانش رو با همین حربه ساکت کرد. دو، همیشه ترامپ اوباما رو محکوم کرده که پول نقد به جمهوری اسلامی داد و این باعث شد که جمهوری اسلامی گروه‌های نیابتیش رو مسلح کنه، سر و سامان بده، سازمان بده و منطقه رو به آشوب بکشه. در مورد این پول بلوکه شده هم در واقع بیشتر گمانه‌زنی رسانه هاست. یعنی ما از 12 میلیارد دلار شنیدیم که در وهله اول گفتن که عراقچی و قالیباف برای آزاد کردن 12 میلیارد دلار به قطر رفتن تا 25 میلیارد دلار و تا امروز که تصمیم اون رو 24 میلیارد دلار اعلام کرده. اما اون چه مسلمه از مفاد توافق هیچ کس هیچ اطلاعی نداره و بعید به نظر میرسه که ترامپ با توجه به اینکه برجام رو توافق بدی میدونست، با این دلیل که پول در اختیار جمهوری اسلامی قرار داد، پول نقد در اختیار جمهوری اسلامی قرار داد، خودش بخواد در این توافق مبلغ معادل 24 میلیارد دلار رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار بذاره. این رو اگر بزنیم در کنار اظهارات مقام‌های قطری از جمله ماجد الانصاری سخنگو نخست وزیر قطر که این موضوع رو به شدت تکذیب کرد و گفت اگر مقام‌های جمهوری اسلامی یعنی قالیباف و عراقچی در قطر هستند برای پیگیری مذاکرات و توافق است و اصلا موضوع آزادی پول‌های مسدود شده جمهوری اسلامی در قطر مطرح نیست. به نظر میرسه که هر کدوم از طرفین در واقع رسانه‌هاشون دارن سعی میکنن که از این آب گلالود ماهی خودشون رو بگیرن، ولی اون چه که مسلمه در مورد این توافق آنچه قطعی است یک، باز شدن تنگه هرمز و عبور و مرور آزاد کشتی هاست. دو، خارج شدن اون 440 کیلوگرم اورانیوم غنی شده از ایران، حالا یا به آمریکا یا به جاهای دیگه که صحبت از چین هم بوده. غیر از این هیچی مشخص نیست. یعنی تماما گمانه‌زنی های در واقع رسانه هاست و هیچ مقام رسمی در این مورد چه از طرف آمریکا چه از طرف جمهوری اسلامی اظهار نظری نکرده در مورد آزادسازی پول‌های مسدود شده جمهوری اسلامی. و آقای اسلامی، اگر توافقی هم بخواد صورت بگیره که نشانه‌های اولیه به نظر میرسه مرحله‌ای خواهد بود، حفظ ظاهر به نظر برای هر دو طرف خیلی مهمه، چه برای آقای ترامپ که دائم در مورد خارج کردن یا نابود کردن ذخایر اورانیوم غنی شده ایران گفته، چه در مورد سمت تهران جمهوری اسلامی که براش مهمه که ظاهر رو حفظ بکنه و بگه این جنگ رو با موفقیت به پایان رسونده. بله، ولی همونجور که اشاره هم شد ممکنه به اصطلاح گول پست عوض شده باشه، یعنی هدف عوض شده باشه در بعضی از موارد. یعنی در واقع مسئله غنیسازی زیرو که منتفی مسئله 400 کیلوگرم اورانیوم یا تقلیل میشه یا به یک کشور دیگه داده میشه. مسئله گروه‌های نیابتی هم اینجوری به نظر میاد مندرج هست در این توافق که دخالت در امور داخلی کشورهای منطقه انجام نشه. بنابراین اگر اینا رو اینجوری نگاه کنید
ممکنه برگرده به NPT یا برجام 2 که در واقع فقط مسئله 400 کیلوگرم و در واقع غنیسازی اورانیوم رو در آینده در واقع زیر حد 5% که طبق NPT تقریبا میتونن انجام بدن. اینجا پزشکیان هم دیدید که در تهران گفت که ما میخوام به دنیا هم نشون بدیم که واقعا دنبال تسلیحات اتمی نیستیم یا بمب اتمی نیستیم. بنابراین هم روایت داره از دو طرف یک کمی متعادل تر میشه، ولی همونجوری که اشاره شد به نظر میاد که اون از تو این مدت الان از همه زمانی بیشتر این توافق در حال صحبت بیشترین دلیلش اینه که نتانیاهو عصبانی راجع به این قضیه، چون با برجام 1 و 2 و 3 اصلا مخالفت میکرده بود از اول. آقای شیرازی همکارم، آقای حسامی اشاره کرد به مخالفت‌های بنیامین نتانیاهو. فقط هم نتانیاهو نیست، در خود آمریکا هم بسیاری از محافظه‌کاران سنتی تر واقعا با یک توافق با جمهوری اسلامی مشکل جدی دارن. چقدر فکر میکنید که ترامپ اینو میتونه اگر به نتیجه برسه به عنوان یک توافق خوب بفروشه؟ ترامپ توانایی این کار رو داره، اما بیا بعد داخلی قضیه رو نگاه کنیم. یعنی در داخل جمهوری اسلامی هم با اینکه مشخصه که جمهوری اسلامی به دلیل نیاز شدید مالی و مشکلات اقتصادی که داره در واقع به دنبال این توافق است. همین امروز صحبت محمود نوویان، یکی از اعضای هیئت مذاکره کننده که در دوری که قالیباف با ونس در پاکستان مذاکره میکرد همراه قالیباف بود، اصلا مواردی رو مطرح کرده که شاخ در میاری. یعنی باز شدن تنگه هرمز رو منوط کرده به برداشتن همه تحریم‌ها هم گفته نه که رئیس جمهور آمریکا بگه، باید کنگره تصویب کنه و نه تنها رفع تحریم‌ها رو تصویب کنه، بلکه این توافقی که حاصل میشه هم تصویب کنه. یعنی به نظر میرسه که دو طرف مشکلاتی رو با تندروها دارن. جمهوری اسلامی با اشخاصی از جمله مثل همین نوویان که مواردی رو مطرح میکنن، مثلا در مورد گروه‌های نیابتی آقای حسامی گفتن، همین امروز محمود نوویان گفته که نه تنها باید در واقع جنگ در تمام جبهه‌ها متوقف بشه، بلکه باید آمریکا تمام گروه‌های وابسته به جمهوری اسلامی، یعنی حزب الله، حوثی‌های یمن و هشت هر کدوم که در فهرست تروریستی هستن از فهرست تروریستی هم خارج کنه. یعنی یه مرحله باز جلوتر رفتن. اون طرف هم خب دموکرات‌ها دوست ندارن که ترامپ به هر توافقی با جمهوری اسلامی برسه، دوست دارن اگه قرار چنین حرکتی انجام بشه خودشون انجام بدن. ولی ترامپ اون اتوریته و اون توانایی رو داره که منتقدان رو ساکت کنه. همونطور که گفتم در چند روز پیش که انتقاد میکردن، گفت اصلا شما از مفاد توافقنامه اطلاعی ندارید و من هرگز توافق مثل اون چیزی که باراک حسین اوباما امضا کرد با جمهوری اسلامی امضا نمیکنه. بنابراین ترامپ این توانایی رو تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی توانایی ساکت کردن منتقدان که امروز مجتبی خامنه‌ای هم به اونها اضافه شده رو داره یا نه مشخص نیست. عذرخواهی میکنم به خاطر قطع چند لحظه ارتباطمون با همکارم علی شیرازی. آقای حسامی، تنگه هرمز که مثل کشف آمریکا توسط کریستوف کلمب نبود، مشخص بودش که اونجاست و احتمال اینکه جمهوری اسلامی ازش استفاده بکنه هست. اگر واقعا این هست پاشنه آشیل ادامه این جنگ، چطور میشه فهمید این رو که ایالات متحده جنگی رو شروع کرده به همراه یکی از قوی‌ترین متحدان منطقه‌اش اسرائیل و اینها رو ندیده و الان اینطور مستصل به دنبال یک توافق هست؟ چطور واقعا میشه این رو فهمید که جمهوری اسلامی علیرغم این همه تحریم‌های سالانه، این همه عدم محبوبیت در داخل کشور، میدونید که با بحران‌های سیاسی داخلی هم روبرو هست، مخالفان کلی هزینه دادن، به دنبال سرنگونی بودن، چطور همه اینها رو میشه کنار هم گذاشت و بعد توصیف و توجیه کرد که جمهوری اسلامی در مقابل ایالات متحده و اسرائیل تا این لحظه تونسته قد علم بکنه، مقاومت بکنه؟ بله، اون ارزیابی منطقی که ما فکر کنیم همه دولت‌ها یا ملت‌ها انجام میدن قبل از به یه عملیاتی دست بزنن، بعضی موقع دست خودتون رو بیشتر از اونی که هست و حریف رو ضعیفتر از اونی که هست باور دارید یا قوی‌تر از اونی که هست باور دارید. و من فکر کنم در این مورد اگر فکر میکردن با 2-3 هفته حمله یا 4 هفته یا 5 هفته یا 6 هفته
حمله به جمهوری اسلامی یا به ایران جمهوری اسلامی از هم میپاشه و کارتی برای بازی نداره، الان در عملا میبینید که اینطور نیست. اما اینکه چرا فکر نکردن اون سوال 1 میلیون دلاریه. اما اگه تو واشنگتن بودید یا هستید که من میدونی، ولی مثل من 47 سال 48 سال دنبال میکردی این قضیه رو، میدونی که این عادیه. همون اشتباهی که تو عراق تکرار کردن، تو افغانستان تکرار شد، توی لیبی این تازگی نداره، توی ویتنام. من نمیخوام برگردم به 200 سال گذشته، ولی تو همین 100 سال 75 سال گذشته میبینید که این اشتباه پشت سر اشتباه، به خاطر که دست کم میگیرن حریف رو. و اینجاست که میبینید منافع اسرائیل الان با منافع آمریکا همخوانی نداره. اگر منافع اسرائیل در از بین بردن تهدید بالقوه و بالفعل نه تنها برنامه اتمی بلکه رژیم جمهوری اسلامی است، مسئله آمریکا از اول هم نبوده. مسئله در واقع اتمی بود و نیابتی بود، ولی الان مسئله اقتصادیه و همونجور که میدونید فشارهای زیادی در آمریکا هست. 68% مردم آمریکا سیاست‌های اقتصادی دونالد ترامپ رو رد کردن و نظر مثبتی ندارن. بنابراین این مسئله هم اقتصادی برای آمریکا مهمه. من فکر کنم جلسه کمپ دیوید هم مسئله ایران نیست، مسئله رفتن به تابستان امسال هست و مبارزات انتخاباتی جمهوری خواها و کابینه‌ای که بایستی بازخواست پذیر باشه هم به حزب هم به مردم آمریکا، برای که آقای ترامپ در اون 2 سال آینده بعد از انتخابات کنترل سنا و مجلس نمایندگان را دست نده. اینجاست که روش اسرائیل یا نتانیاهو باید بگم با دونالد ترامپ ممکنه متفاوت باشه در خاتمه دادن به این جنگ. و علی ممکنه واقعا تمام این نشانه هایی که داریم میبینیم مثل همون نشانه های قبل از شروع جنگ باشه و در دقیقه 90 یهو ببینیم که آمریکا زیر میز زده، جنگی دوباره شروع شده؟ هیچ بعید نیست، چون 2 دفعه قبلی هم که آمریکا و اسرائیل حمله کردن مذاکرات اصلا در جریان بود. دفعه دوم که اصلا انقدر به توافق نزدیک بودن که وزیر خارجه عمان اومد اعلام کرد که به ژنو میریم که متن توافق رو نهایی و امضا کنیم و بلافاصله فرداش حمله کردن. اگر این موضع‌گیری هایی که ما در داخل جمهوری اسلامی میبینیم، به خصوص موضع‌گیری که امروز مجتبی خامنه‌ای در مورد آمریکا و اسرائیل داشت، واقعیت میدان در جمهوری اسلامی باشه و نخوان تن بدن به آنچه که لااقل در این مرحله خواسته ترامپ، یعنی باز کردن تنگه هرمز و خارج کردن اون 440 کیلوگرم اورانیوم غنی شده، بعید نیست که شاهد حمله باشیم. آنچه دست ترامپ رو بسته در این مورد در حال حاضر در پیش بودن مسابقات جام جهانی و پس از اون انتخابات میان دوره‌ای آمریکاست. این 2 مورد باعث شده که ترامپ سعی کنه دست به عصاتر رفتار کنه. حتی 60 روز رو تعیین کرد مهلت برای اینکه آتش‌بس در واقع تمدید بشه تا این جام جهانی رو لااقل پشت سر بذاره و بعد از اون تصمیم قطعی بگیره. ولی اگر جمهوری اسلامی بخواد دست به اقدام انتحاری بزنه و قبول نکنه آنچه که ترامپ خواسته، هیچ بعید نیست که دوباره در حین مذاکرات حتی هدف حمله قرار بگیره. ممنونم از هر دوی شما. همکارم علی شیرازی از لندن و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. شرکت مخابرات ایران گفته اینترنت بین‌الملل برای مشتریان این شرکت به طور کامل برقرار شده. نتبلاکس در پستی در شبکه اکس نوشته میزان دسترسی به اینترنت افزایش یافته و سطح اتصال در ایران به 86% رسیده. از ساعتی پیش هم بعضی کاربران داخل کشور از وصل شدن محدود اینترنت بین‌المللی روی سرویس‌های خانگی خبر دادند. معاون وزیر ارتباطات هم گفته با دستور وزیر روند اتصال در حال انجامه و تا 24 ساعت آینده برای همه فراهم میشه. این در حالیه که ساعتی پیش دیوان عدالت اداری زیر نظر قوه قضاییه اعلام کرده اجرای مصوبه اتصال رو متوقف کرده. سحر تحویلی پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم و نجات بهرامی تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما هستند. خانم تحویلی، مشخصه که بالاخره ارتباطات تا اندازه برقرار شده، چون انعکاسش رو داریم در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم، نتبلاکس هم گزارش میده، ولی به نظر میسه که با ناهمواری‌های روبرو هست، چه از نظر فنی چه از نظر حقوقی در داخل جمهوری اسلامی.
حتما که همینطور هست. فراموش نکنید که آقای پزشکیان در رأس شعارهای تبلیغاتیشون رفع سراسری فیلترینگ بود و از اون شعارها ما به قطع سراسری اینترنت رسیدیم و خب به هر حال ایشون دارن سعیشون میکنن به عنوان دولت که بتونن حالا طرحهایی بدن یا فشاری وارد کنن رو کمیته فیلترینگ که این قطعی اینترنت تا حدی برطرف بشه. ببینید در بحث اینترنت اصولا فقط یک ارتباط برقرار هست رو ما اینترنت نمیگیم. ما پایداری باید داشته باشه، باید یک کیفیتی داشته باشه اون اینترنتی که متصل هست و من الانم در گزارشات چیزی که میبینم این هستش که اینترنت در واقع به قبل از حالا اون 86 روز که قطع بوده رسیده. یعنی همچنان شما برای اینکه هر پلتفرمی رو خارج از اون پلتفرم هایی که تحت تایید جمهوری اسلامی هست بخواید باز بکنین نیاز به فیلتر شکن دارید. حالا این همین اتصال هم برای اینکه ببینیم چقدر حالا ادامه خواهد داشت باید ببینیم که به چه طریقی میره. من فکر میکنم اصولا همونطور که بحث اینترنت در ایران یک بحث امنیتی و سیاسی هست بیشتر از اینکه یک بحث تکنولوژی باشه، اصولا وقتی که جمهوری اسلامی تحت فشار قرار میگیره یا اینکه میخواد نشون بده که از این فشارها رهایی پیدا کرده یا به طرفی داره میره این مذاکرات، میخواد برای اینکه نشون بده شرایط عادی هست حالا به این روی میاره که اینترنت رو تا حدی باز بکنه. ولی مطمئنا در اولین کانفلیکتی که به وجود بیاد دوباره ما خواهیم این قطع اینترنت رو متاسفانه دوباره شاهدش خواهیم. آقای بهرامی، جمهوری اسلامی حالا به واسطه جنگ مجبور شد اینترنت رو قطع بکنه، ولی خب این منافع زیادی برای جمهوری اسلامی داره، چون کلا اصلا اینترنت از ابتداش هم با گروه خونی جمهوری اسلامی هماهنگی نداشت. الان که بالاخره به نظر میسه تا اندازه زیرساختاش رو دارن که کارهای بانکی، شبکه‌های اجتماعی داخلی، پیام‌رسان‌های داخلی رو فعال نگه دارن، چرا به نظرتون اصلا این فرصت رو باید از دست بدن و ایران رو تبدیل به چیزی شبیه به چین نکنن؟ بله، من فکر میکنم بیشتر از این که یک اتفاق در حقیقت ایجابی باشه، یک سیگنال باز شدن اینترنت، یک دماسنجیه که مقامات جمهوری اسلامی، نهادها و ارگانهای امنیتی در سطح کلان به نظر من در نهایت پشت پرده با درخواست پزشکیان موافقت کردن با این هدف که کم کم اوضاع رو ببرن به سمت عادی سازی، مخصوصا اینکه در عرصه مذاکرات و گفتگوهایی که با امریکا هم در جریانه نشانه‌هایی هست که اینها به پایان جنگ نزدیک شدن. حداقل در این لحظه‌ای که ما داریم صحبت می‌کنیم این نشانه‌ها وجود داره که احتمال آتش‌بس بالا رفته و احتمال درگیری مجدد حداقل در کوتاه مدت پایین اومده. این موضوع در کنار خبرهایی که حالا جسته گریخته منتشر شد و دوباره حالا من دیدم مثلا بحث تشییع جنازه خامنه‌ای در 14 خرداد مطرح شده بود، ولی خبرگزاری فارس دیروز این رو تکذیب کرد، گفت تاریخ دقیقش معلوم نیست. این موضوعات، باز کردن اینترنت، رفتن به سمت دفن جسد خامنه‌ای و مسائلی از این قبیل بیشتر به نظر من نشون میده یک تصمیمی در سطوح کلان رژیم هست و البته برخی ارگان‌ها، برخی نهادها و برخی چهره‌ها و جریان‌ها هم طبیعیه که باش مخالفن. جبهه پایداری از یک طرف و از اون طرف دیوان عدالت اداری که شما در خبرتون هم اشاره کردید، اتفاقا اینجا از اینجا حائز اهمیت. اگر کسی بخواد جلوی باز شدن اینترنت رو بگیره، نهادهای دیگه یعنی مطابق قانون در شرایط بحرانی، حتی در تظاهرات‌های کوچکتری که در سالهای قبل شاهد بودیم، قرارگاه سارالله کلا خطوط تلفن رو کنترل می‌کرد، اینترنت رو می‌بست، مدارس رو تعطیل می‌کرد و همه وزارتخونه‌ها زیر دست قرارگاه سارالله قرار می‌گرفتن. اینجا چی شده که کسی جلودار پزشکیان نیست و دیوان عدالت اداری میاد وارد میشه که در حقیقت یک نهادیه که طبق قانون اساسی برای شکایت شهروندان از دستگاه‌های دولتی اصلا یک جاییه که آخرین جاییه که باید در این زمینه دخالت کنه. در نتیجه به نظر من یک سیگنال و یک در حقیقت علامتی از این که اوضاع برای جمهوری اسلامی داره عادی میشه و خودش تلاش میکنه که اوضاع رو به سمت عادی شدن و یک جور مانور ثبات به مردم ایران و به دوستداران و به دشمنانش نشون بده. خانم تحویلی، بهانه جمهوری اسلامی برای قطع اینترنت در جریان جنگ موضوعات امنیتی بود، ولی می‌دیدیم بالاخره فقط هم کارشناسان خیلی حرفه‌ای نبودن، کاربران نسبتاً آگاه میتونستن
یا از استارلینک استفاده بکنن یا از VPN هایی که در نهایت به استارلینک وصل هست استفاده بکنن یا از دیتا سنتر هایی که به اینترنت جهانی وصل هستن تونل بزنن بالاخره به اینترنت جهانی. خب به نظر میسه اگر اونها میتونستن احتمالاً ماموران موساد و سرویس های اطلاعاتی دیگری که در ایران هستن هم راهکارهایی برای ارتباطات داشتن. بنابراین از نظر عملیاتی چه کمکی واقعاً به جمهوری اسلامی کرده این قطعی اینترنت؟ دقیقا درست میگن. ببینید اصولا بزرگترین حمله سایبری که در طول عمر جمهوری اسلامی انجام شده حمله به تاسیسات نتنز بوده که اصولا از طریق اینترنت انجام نشده، از طریق مهندسی اجتماعی انجام شده و اون ویروس از طریق در واقع یک USB پورت وارد اون سیستم شده که حالا همه اون ماجراهایی که داشتیم. من به دو نکته اشاره میکنم. ببینید در زمان جنگ ادعایی که جمهوری اسلامی میکنه که قطع اینترنت برای این هستش که حملات سایبری رو کاهش بده یا هر ادعایی که میکنه، ما دو کشور رو داریم که بیشتر از جمهوری اسلامی و شدیدتر از جمهوری اسلامی در جنگ هستن، یکی اوکراین و یکی خود اسرائیل. هر دوی اینها نه تنها اینترنت رو قطع نکردن، بلکه در اوکراین بعد از اینکه حملاتی رو دولت روسیه به زیرساخت‌های مخابراتی در اوکراین انجام داد، اوکراین دروازه‌های اینترنت استارلینک و اینترنت ماهواره‌ای رو باز کرد برای اینکه مردم دسترسی داشته باشن. در اسرائیل هم خب هرگز اینترنت قطع نشد، یعنی بهانه بیشتر نیست. اما جمهوری اسلامی دقیقاً به یک دلیل اینترنت رو قطع میکنه و این هستش که روایت ها رو در دست خودش بگیره. اون صدایی که قرار هست از داخل کشور بیرون بیاد صدایی باشه، داستانی باشه که جمهوری اسلامی میخواد و این چیزی نیستش که من تحلیل بکنم. فاطمه مهاجرانی به عنوان سخنگوی دولت به شکل این رو گفته بود زمانی که بهش گفته بودن که چرا یه سیم کارت سفید دارن، گفته بود ما سیم کارت سفید رو در اختیار کسانی میذاریم که روایتی که جمهوری اسلامی میخواد رو منتشر بکنن. پس این خیلی واضح هست. از طرف دیگه اون تکنولوژی استارلینک و اینترنت ماهواره‌ای که اصولا در دست غرب هست، یعنی تکنولوژی هستش که در ایالات متحده هست، پهپادها و خیلی از تکنولوژی‌های نظامی که اصولا اینترنت ماهواره‌ای اولین اپلیکیشنش استفاده در صنایع نظامی هم هست، در دست غرب هست، هم در دست ایالات متحده هست و هم در دست اسرائیل. پس همونجوری شما اشاره کردین افراد هم میتونن به اون متصل بشن و من فکر نمی‌کنم که ارتش ایالات متحده یا ارتش اسرائیل دنبال این بوده که حالا پهپادها یا نیروهاش بیان به ایرانسل متصل بشن برای اینکه ببینن در داخل ایران چه خبر هست و از اینترنت استفاده بکنن. اصولا بسیاری از اکویپمنت ها و تجهیزات نظامی به اینترنت ماهواره‌ای به شکل مستقل متصل هست و ربطی به اون کشور و اینکه اون کشور چه تصمیمی در مورد اینترنت داره میگیره نداره. و اینکه کار اطلاعاتی که اسرائیل در مورد جمهوری اسلامی انجام داده به الان مربوط نیست. این حداقل 10 سال قبل از این شروع شده و حالا نتایجش رو داریم می‌بینیم. پس قطع کردن اینترنت در حال حاضر در هیچ کمکی به چیزی نمی‌کنه. آقای بهرامی، شاید در جنگ امنیتی و اطلاعاتی ناکام باشه جمهوری اسلامی صرفاً با بستن اینترنت، ولی در جنگ روایت‌ها به نظر میرسه که توفیقاتی داشتن. اینطور نیست؟ برای اینکه در این جریان جنگ ایران و اسرائیل و آمریکا به بعد خب ما تقریبا در تاریکی مطلق بودیم. حالا کم و بیش اطلاعاتی میرسید ولی اینطور نبودش که نبض جامعه رو به طور درست بتونیم بفهمیم. تنها روایتی که به بیرون مخابره میشد از طریق کانال هایی بود که خب جمهوری اسلامی با سیم کارت سفید یا به اشکال دیگر به اونها اجازه میداد که با بیرون از ایران در ارتباط باشن. به نظر میرسه که خیلی نمیشه در این زمینه هم با وجود چنین محدودیت بی سابقه ای که حتی طالبان هم بر افغانستان اعمال نمیکنه واقعا موفقیت جمهوری اسلامی چشمگیر بوده باشه. بیشتر از این که حالا شاید این نگاه ها و نظرات مردم مخصوصا در داخل کشور اگر هم تغییرات جزئی شاهد بودیم، حالا از امروز اگر تداوم داشته باشه باز بودن اینترنت خب بیشتر متوجه میشیم، ولی اگر هم تغییرات جزئی داشته به نظر من بیشتر ناشی از اون نتایج روی زمینه. اینکه مثلا جمهوری اسلامی در اون موعدی که ما انتظار داشتیم، مردم انتظار داشتن، سرنگون نشده. اینکه خشمگین از دست جمهوری اسلامی، اینکه مثلا کارتایی رو کرده که شاید خود مردمی که در داخلن تصورش از قبل نداشتن. به نظر من اگر تغییری در نگاه مردم به جنگ، به اعتراضات و به چشمانداز سرنگونی جمهوری اسلامی به وجود اومده که خیلی خیلی اندکه
شواهد اینو نشون میده، اونم ناشی از این نیست که در کنترل روایت‌ها موفق بوده. یک قشر معدودی و محدودی که همیشه در خدمت جمهوری اسلامی هستند، اینا اصولا نیازی به دستکاری روایت‌ها ندارن، اینا همون روایت جمهوری اسلامی رو میپذیرن و تعدادی هم خب طبیعتاً جمهوری اسلامی یک کشوریه که برای حکومتیه که برای کشور ثروتمندی حکمرانی میکنه و با مشوق‌های اقتصادی و رانت‌ها اینا رو اطراف خودش نگه داشته. من فکر می‌کنم با توجه به این قابلیت‌هایی که در اختیار جمهوری اسلامی بوده، موفقیتش در بحث جنگ روایت‌ها خیلی خیلی ناچیز بود. خانم تحویلی، آیا اگر این مخالفت‌هایی که الان داره صورت می‌گیره، مثلا دیوان عدالت اداری و نهادهای دیگر قدرتمندتر باشن، این ظرفیت به نظرتون در ساختار فنی جمهوری اسلامی وجود داره که واقعا در یک مقطع کاملا اینترنت رو ملی بکنن و فقط اجازه بدن که سرویس‌های داخلی فعال بشن؟ نه، در حال حاضر اگر به خبرها دقت بکنین، اصولا کمیته فیلترینگ اشاره کرد که تجهیزات مخابراتی قرار هست از چین وارد بشه، یه سریشو خریدن و یک سریش قرار هست وارد بشه و اون تجهیزات من فکر میکنم بیشتر بسته های کنترل اینترنت هست، برای اینکه ببینن محتوایی که بین کاربرا رد و بدل میشه چی هست، حالا حتی اگر اون کاربرا دارن از سیم کارت سفید استفاده میکنن، و یک سری تجهیزات و زیرساخت‌هایی که لازم هست برای اینکه اون اینترنتی که حالا اونها ملی میگن، اون شبکه داخلی رو بتونن کاملا مستقر نگه دارن. ببینید همونجوری که گفتم در بحث اینترنت فقط اتصال، حتی اگر اینترنت داخلی باشه، فقط اتصال مهم نیست، پایداری هم یک امر بسیار مهمی هست. و در مورد ایران متاسفانه خب به خاطر هم به خاطر تحریم ها و هم به خاطر سیاست های غلط جمهوری اسلامی اصولا در بحث اینترنت و مخابرات اون زیر ساخت‌ها خیلی سال هست که به روز رسانی نشدن. اون تجهیزاتی که از چین داره وارد میشه با قیمت چند برابر و با دور زدن تحریم ها قرار هست وارد بشه. خب خیلی جمهوری اسلامی فکر میکنه، خیلی از کاربران من میبینم که میگن که میتونن اون دیوار بزرگ آتشین چین، چیزی که چین استفاده میکنه از اون برای اینکه اینترنت جهانی رو از اینترنت ملی جدا بکنه، رو در ایران اجرا بکنن. ولی این نتیجه سالها کار هست. فراموش نکنید بزرگترین شرکت‌های فناوری اطلاعات در چین بازار دارن، خود چین شرکت‌های بزرگ فناوری اطلاعات داره که در ایران ما همچین چیزی رو نداریم. هر تکنولوژی هم که قرار باشه برای اون وارد بشه، هم باید تحریم‌ها رو دور بزنه و هم لزوما جدا از اون اینترنت جهانی یا شرکت‌های آمریکایی نیستن. و همین الان هم شرکت‌های چینی دادگاه دارن در ایالات متحده، در ماه می دادگاه رفتن، دوباره در ماه سپتامبر رو باید برن بابت دور زدن تحریم‌ها و فروش تجهیزات مخابراتی و تجهیزات کنترل اینترنت به جمهوری اسلامی. برای همین این یک پروسه زمانبر هست و بسیار هزینه بر هست و چیزی نیستش که بگیم حالا در مثلا 5 سال آینده اینا به همچین لولی میرسن. و فراموش نکنین تمام اتفاقات سیاسی و نظامی که در منطقه داره میفته هم روی این تاثیر داره و در کنار اون تکنولوژی به هر حال منتظر نمیسته که یک کشوری بیاد سانسور ایجاد بکنه یا جلوی تکنولوژی رو بگیره. اینترنت ماهواره‌ای به شدت داره پیشرفت میکنه، متصل شدن با تلفن همراه به اینترنت ماهواره‌ای پروژه بعدی هست و همه اینها در جبهه مخالف کاری هست که جمهوری اسلامی داره انجام میکنه. برای همین من در نهایت نمیبینم که جمهوری اسلامی بتونه همچین چیزی رو 100% اجرا بکنه. ممنونم از هر دوی شما. سحر تحویلی، پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم و نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. بر اساس گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال، مهران محقق، فردی که با خودرو به تجمع ایرانیان در تورنتو حمله کرده بود، 1 روز بعد از حمله به غیر وثیقه آزاد شده و جلسه محاکمه او در اواخر ماه آینده میلادی برگزار میشه. اتهام او حمله با سلاح، رانندگی خطرناک، تهدید کردن و متوقف نشدن بعد از تصادف عنوان شده. همکارم مهسا مرتضوی از مقابل دادگاه عالی تورنتو به ما پیوسته. مهسا، بیشتر به ما بگو در مورد پرونده او و وضعیتش. بله، ساعتی پیش بود که همین دادگاه عالی آنتاریو، جایی که پشت سر من دیده میشه، در یک پاسخ اختصاصی به ایران اینترنشنال اعلام کرد که فرد مظنون در حمله به تجمع ایرانیان تورنتو 1 روز بعد از اینکه دستگیر شده به قید وثیقه آزاد شده. مهران محقق که 39 ساله هست، خودش ساکن ریچموند هیل. من با شرکتی که در اون کار میکرده تماس گرفتم، هیچ توضیحی دوست نداشتن در مورد این فرد بدن.
در مورد اینکه آیا زمینه‌ای داشته، سابقه‌ای داشته، برنامه‌ریزی کرده، اطلاعاتی در دسترس نیست. اما آنچه که می‌دونیم از روزی که این اتفاق افتاد این هستش که یک تجمع بزرگ در تورنتو، در شمال تورنتو، در ریچموند هیل تشکیل شده بود. هزاران نفر در این تجمع شرکت کرده بودند. حدود 1.5 ساعت بعد از شروع تجمع، زمانی که داشت دیگه به پایان میرسید و مردم محل رو ترک میکردن، این فرد با خودرو وارد جمعیتی میشه که در خیابون پایین اون محل تجمع داشتن به سمت ماشین‌های خودشون حرکت میکردن. تصادف میکنه با یک فردی که پیک حمل غذا بوده که اصلا ربطی هم به این تجمع نداشته. این فرد با جراحات جزئی منتقل میشه به بیمارستان. بعد از اون متوقف نمیشه، راه خودش رو ادامه میده، به یک ماشین دیگه میزنه که اتفاقاً گروهی از ایرانیان در اون ماشین بودن. مردم به دنبال این فرد میدوند، ماشین او رو متوقف میکنند، او از ماشین پیاده میشه، با پرچم جمهوری اسلامی دور ماشین خودش میدوه و بعد هم خودش رو با یک حالت نامساعدی به زمین میندازه، حالتی که به نظر میومده شاید حمله عصبی به او دست داده باشه. پلیس او رو در محل دستگیر میکنه و روز بعد در همین دادگاه عالی آنتاریو برای تفهیم اتهام حاضر میشه به صورت ویدیویی و بعد در این دادگاه برای او قرار وثیقه صادر میشه. او رو آزاد میکنن تا در تاریخ 24 جون بتونن دوباره محاکمه رو ادامه بدن. اما در مورد قرار وثیقه در کانادا مشکلی هست که بارها در مورد او صحبت شده، بارها توسط حزب محافظه‌کار مورد سوال قرار گرفته. کسانی که با جرایم خطرناک، کسانی که واقعا ممکن هستش در تجمعات بعدی تورنتو هم ظاهر بشن و دوباره اتفاقات تلخی رو بتونن رقم بزنن، در آزاد شدن اونها هیچ تردیدی نمیکنه دولت کانادا و دادگاه‌ها با قرار وثیقه این افراد رو آزاد میکنن. نگرانی دیگری که جامعه ایرانی دارن، حالا نه اینکه ثابت شده باشه این فرد واقعا از عوامل جمهوری اسلامی بوده یا خط و مشی از اون طرف دریافت میکرده، اما حضور عوامل جمهوری اسلامی در میان تجمع‌ها یکی دیگر از نگرانی‌هایی هستش که ایرانی‌ها دارند این روزها، به دلیل اینکه این افراد ادغام شدن در جامعه ایرانی. ممکن هست در هر تجمعی امکان این رو داشته باشن که بتونن آسیب بزنن، با اینکه تجمع‌ها با حضور سنگین پلیس انجام میشه و تا به حال هم به عنوان در واقع تجمع‌های متمدنی شناخته شدن ایرانی‌ها به خاطر اینکه اتفاقات کمی در این تجمع‌ها افتاده، اما به هر حال این نگرانی‌ها وجود داره، مخصوصا در این روزهایی که بسیاری از کارشناسان هم فکر می‌کنن روزهای پایانی جمهوری اسلامی هست و احتمالاً عواملی که در خارج از ایران دارن، حتی کسانی که خودشون به صورت تنهایی تصمیم گیری میکنن، ممکن هست برای جامعه ایرانی خطرناک باشن و آسیب زننده باشن. اما در مورد این فرد اگر بخوام صحبتام رو تکمیل بکنم، در ادامه در تاریخ 24 جون قرار هستش 9 صبح یک دادگاهی برگزار بشه، باز هم به صورت ویدیویی. ما در این دادگاه من خودم حضور خواهم داشت. اطلاعات تکمیلی رو بعد از دادگاه آینده با شما و بینندگان سعیم خواهم شد. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، همکارم از مقابل دادگاه عالی تورنتو در آنتاریوی کانادا. پیش از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به عربستان سعودی بریم. تصاویر زنده داریم از مراسم روز عرفه در مکه در آستانه عید قربان که در بسیاری از کشورها از جمله کشورهای حاشیه خلیج فارس فردا برگزار خواهد شد. گزارش‌های تایید نشده‌ای بود که بعضی از کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس در زمانی که گمان میرفت ممکنه رویارویی دیگری بین ایران و آمریکا صورت بگیره، از ایالات متحده خواسته بودند تا جنگ احتمالی جدید با جمهوری اسلامی رو تا بعد از مراسم حج که همچنان در جریان هست به تعویق بندازن. در دقایق گذشته رسانه‌های اسرائیلی گزارش دادند که دونالد ترامپ و بنیامین نتانیاهو در مورد وضعیت ایران گفتگویی تلفنی داشتند. تصاویر زنده رو می‌بینید از مراسم روز عرفه در آستانه عید قربان که فردا هست. در آستانه این عید مهم برای مسلمانان جهان ساعتی پیش اشرف غنی رئیس جمهوری پیشین افغانستان هم پیام تبریکی فرستاده و این همزمان هست با گزارش‌هایی که به دست افغانستان اینترنشنال رسیده که گفته شده اشرف غنی رئیس جمهوری پیشین افغانستان ابوظبی امارات متحده عربی رو به مقصد لبنان ترک کرده و گفته که در 6 ماه گذشته نتونسته با مردم صحبت کنه و الان فرصتی پیدا کرده. برنامه رو با همین تصاویر زنده از مکه به پایان میبریم.